اسم من علی کدنوایتی هست و یه ویدیو دیگه از آلکابراز اومدیم بریم به مناسبت 10 تا ساب شدن اون قرار ویدیو جدید بذاریم، ویدیو لانگ بذاریم به عشق شماها. پس حتما چنل رو ساب کنید تا برسید به 50 تا استریم بذاریم و حتما این ویدیو رو لایک کنید. زیر این پست یه کامنت هم بذارید، زیر این ویدیو یه کامنت هم پست یا بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب دوستان اینجا اومدیم آلکابراز 14 اومده، دانش هم ندارم یا ابوالفضل، من با 2 ساعت دانش کنم. صبر کنید من اینجا رو کات میکنم ادامهش میریم. خیلی خوب دوستان من ویدیو رو کات کردم و آلکابراز رو دان کردم فعلا. من چون بازی رو مجبور شدم یه بار پاک کنم دوباره بزنم. حالا بریم بیخیال بریم سراغ آلکابراز. مچو استارت بکنیم 4 نفره ببینیم چه یارایی واسه هم میفته. 10 سال بعد. خب آقا بریم، بالاخره ما تونستیم آلکابراز رو بازی کنیم. مپم هنوز واسم لوت نشده. خب 10 ثانیه دیگه ما 3 نفره باید مچو استارت کنیم و ببینیم وین میکنیم یا نه. امیدوارم وین کنیم چون بچه زایه میشیم اگه وین نکنیم. 2 تا یار اومده به سلام بگیم منو کوران میشه خودمون باید یا خودمون مجبوریم تکی مچو جمع کنیم. دوستان من همطور میبینید من پاتوق دارم، نمیدونستید الان میدونید من پاتوق دارم. پاتوق هم سل هاوس نیستش، پاتوق هم روینگه. یعنی کجا میشه؟ همونجا چادری ها اینجا میشه کسی نیاد پورا بیاد، یعنی یارمون نیاد اینجا بوتشو من میکنم حداقل کسی به ما برسه. نگاه کن این مثلا اکتیویژنه برای مثال. بده من آریوس من در ماشاءالله دان ندارم. بازی یه بار پاک کردم همه رو هیچ کدوم. یا ابوالفضل بمیدیدش بک در میاد. حالا کجا دیدین اینا بابا تنبا با اینه که اومده اینجا پرویه. خب این از این دوستان بریم یه فکرم بیگاه پیشات کنه دیدم گفتم بیگاه. دوستان اگه به 50 تا ساب برسیم 100% استریم میذاریم. 1 ساعت استریم داریم از کالاف یا هر چیزی دیگه. بودو بینم دوستان من این صدا من باگ خورده و متاسفانه اکتیویژن من رو ریپورت کرده از داخل بازی. من هر کاری میکنم این صدای نمیاد، هرچی که بلدم و بلد نبودم انجام دادم این صدای نمیاد متاسفانه. اگه شما میدونید تو کامنت ها به من بگید. ولی الان اون 2 تا دکمه رو آف کردم بازم نیومد. رفتم گوشی ستینگ تنظیمات اون کارو کردم بازم نیومد. شما هر چی بگید من انجام دادم. رفتم اون کوالیتی آدیو رو دان کردم بازم نیومد. من فهمیدم اکتیویژنه دلغک ما رو ریپورت کرده. یا ابوالفضل بیوای داره بودو بینم بیوای داستان همون بودو بینم نبینم ساخ بازی در میدونم. استریکر هم دام ندارم پشمو. بابا بیا برو بیرون دیگه. ماشالله یارم خیلی بازی. بابا ریچ نشد به خودم. بابا بک چرا میزنی؟ استریکر داری تو دلغک. بیا منو بگی نزنیش یعنی
دمت ممنونم بابت بسیار. نه یا داداش شماره 4 نه یا میبازیم به قرآن مجید. نه یا جان مادرت. نه یا بابا خاک تو سرت. نه یا دیگه. خب اسکواد 8 از 10 به نازم. یه دستی میریم اسکواد 8 از 10 خیلی چه سمیه. خدا وکیلی من ریدم تو این یارو. هیچ چی بگم آخه. منو لایک میکنی خودتو لایک کن. به خود بیلا خوده. بریم یه دست دیگه بود. چه عجب 4 تا یار افتاد واسمون. یه 2 تا یار نوب سگ افتاده. یعنی تو 2 ثانیه تحمل میکردی من چه چیکار کنم الان آخه. چه غلطی کنم. خدا یاره خوب داشته باشیم لطفا. 2 تا استریم مود اومده. حالا خدا رحم کنه بهمون. دوستان دیدید که من نوب سگ بازی در نیاوردم. خدا وکیلی من داشتم خوب بازی میکردم. یارو من اگه اون یارو هم بک منو با سیرکه زد دیگه. کامل دارم فشار میخورم. واقعا دست من مقصر نبودم. خودتون هم دیدید یارای احمقمون اگه یه 2 دقیقه صبر میکرد و راشه میداد الان برده بودیم بچه‌ها. Welcome to Alcatraz. The match is about to start. دوباره میریم پاتوق خودمون مانند همیشه به رسم یاد بود. فرار کردن سیز کنم. گان ندارم. گان ندارم. بده من اینو داداش. بابا چقدر لگ میگیرم. شده سیفون کجا افتاد. این اسیستی میگه بازی در حد لالیه. این بدبخت همه خودشه. وای من با 2 تا گان مزخرف چه غلطی. الله اکبر. یارانو نده. 2 تا استریمو رفتن جای خلوت بشن نمیش کاشون بود. البته جای شروع نباید خیلی ولی الان شروع. بریم سل هاوس ببینیم. بابا این آسفالتشو درست نکرده اکتیوین. خود دوستان اسم یارون بالا خودم اففه بذار من آرمور بزنم. الان بدبخت منو بهش میده با 2 تا گان خوب. من با یه اففه خوب نمیخوام بقیه میده مثلا بازم بده. بگم شورو افله ایگوی هم داره ام جی 42 داره. من اون تیرش اففه خیلی بیشتره ولی بازم نتوسته ایگا چت.
بریم راششو بدیم و اینجا پایینه ایزی. اوه صدیقه داره بده گیریمندینگو. دوست من گیریمندینگو تا 24 ساعت بیشتر ندارم. نگید سری گیریمندینگ رایگانه. الان هم ایونتش هستش. الان میریم میذارم ایونتش چجوری باید بگیریم. یا ابلفاس اینجا چی میفروشه؟ صدیقه و استریکل میفروشه. دوستان استریکل لجند رو من گرفتم. یه تیتاب بهم بده. چه میگی خب ولی دانش ندارم متاسفانه. خیلی زیباست. یارم صدیقه لیدر بوردی دستشه. کجاست این؟ آینه حالا بگی من بازیم جایده 3 تا آرموردی بیستارم. ایوه نمیرسم بالا. ایوه نه اینجایی که میتونم بکنم. یا ابلفا پینگو. یا ابلفا دوستان یه لحظه من مجبورم اینجا رو یه لحظه کات کنم. خب دوستان منو ببخشید من عذر میخوام وسط بازی گوشیم زنگ خورد. خب نداره دوباره میریم. کات کردم یه لحظه اینجا رو. خب آقا اینجا من یه نفر این بالا دیدم. این بالا حسابی که برسیم به صدیقه گرفتم روش ولی یا ابلفا بابا چند به چند یا ابلفاس آقا داره تا افتاده بریم چنین نمیکشم نظر کنیم. تو اینمی هم همراه بنده دارم میاد توجه میکنم. بزن جان مادر چون بود صدیقه خوب دسته این بالا حسابه چیزی برم بالا بزنم شون از اون من میشه رفت حالا میکنم یه آیکیو زی بزنم بالا. اینجا رو میریم اینجا رو میریم بالا از اینجا میریم بای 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 بابا سر این زوم من دهنم سرویس شده یعنی تو هر بازی. آها ماشاءالله یارم کجا داری میزنی این ناموس جنده واجی صدا کجا میاد پشما واجی باگ میرم صدا کجا میاد وقتی میگن اکتیویژن باگ نداره ولی باگش واجی یارو بنده خدا اوفیه ببخشید آقا من عوض میخوام ولی باید میزدم. به به داداش یه ذره لوت هم به ما میدی؟ ندارم لوت. ممنون اودن میره دوستا اودنو اتچمنتو اول فصل بابا باید بریم اون بر. خب حالا چجوری شد دیگه مربوط نیست نمیدونم حالا اونا کجا. الان دوستان یه اسکوت 3 نفره اینجا من شما رسیم این بریم. خب من با اودن بگیرم ایشون خیلی خوبه بنازم. اوه میموردم خوشت میدونم داداش میرنین داره مرسی. ممنون بابت کریم ولی تیشاکل ندارم اینجا داره. بابا بزن دیگه. خب آرمور 200 یه دراپ هم افتاد اینجا. من برم گیریمندینگ خودم رو بکشم. خب من گیریمندینگ خودم رو کشیدم
ماشاءالله ماشاءالله آقا وین مچ ایزی. آجی من فکر کنم MVP نشده باشم چون واقعا بد بازی کردم، ولی خدای بعضی جاها داشتم خوب بازی میکردم. بد بازی کردم ولی خوب بود. نه مچ خوبی بود. آقا ممنونم از کسانی که منو ساب دارن و ویدیومو هر روز نگاه میکنن و این ویدیو رو هم لایک کنید، ساب کنید تا ویدیوهای بعدی. فعلا خدافظ. مراقب خودتون باشید تو این روزهای بد ایران، وضعیت ایران حتما مراقب خودتون باشید تا ویدیو بعدی. فعلا توی بچه ها اسم علی کدنوایتی هست و یه ویدیو دیگه از آلکابراز اومدیم بریم به مناسبت 10 تا ساب شدن اون قرار ویدیو جدید بذاریم، ویدیو لانگ بذاریم به عشق شما ها. پس حتما چنل رو ساب کنید تا برسید به 50 تا استریم بذارید و حتما این ویدیو رو لایک کنید. زیر این پست یه کامنت هم بذارید، زیر این ویدیو یه کامنت هم پست یا بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب دوستان اینجا اومدیم آلکادراز 14 اومده دانش هم ندارم یا ابوالفضل من با 2 ساعت دانش کنم. صبر کنید من اینجا رو کات میکنم ادامهش میریم. خیلی خوب دوستان من ویدیو رو کات کردم و آلکادراز رو دان کردم. فعلا من چون بازی رو مجبور شدم یه بار پاک کنم دوباره بزنم. حالا بریم بیخیال بریم سراغ آلکادراز. مچو استارت بکنیم 4 نفره ببینیم چه یارایی واسه هم میفته. 10 سال بعد. خب آقا بریم بالاخره ما تونستیم آلکادراز رو بازی کنیم. مپم هنوز واسه هم لوت نشده. خب 10 ثانیه دیگه ما 3 نفره باید مچ رو استارت کنیم و میبینیم وین میکنیم یا نه. امیدوارم وین کنیم چون بچه زایه میشیم اگه وین نکنیم. 2 تا یار اومدیم و سلام بگیم یعنی قرآن خودمون باید یا خودمون مجبوریم تکی مچ رو جمع کنیم. دوستان من همطور میبینیم من پاتوق دارم. نمیدونستید الان میدونید من پاتوق دارم. پاتوق هم سل هاوس نیستش، پاتوق هم روینگه. یعنی کجا میشه؟ همونجا چادری ها اینجا میشه کسی نیاد پورا بیاد، یعنی یارامون نیاد اینجا لوتشو من میکنم حداقل کسی به ما برسه. نگاه کن این مثلا اکتیویژنه برای مثال. بده من آریوس من ده ماشاءالله دان ندارم. بازی یه بار پاک کردم همه رو هیچ کدوم. یا ابوالفضل بمیدیدش بک در میاد. حالا کجا زین اینا با تنبا با اینه که اومده اینجا پرو بیه. خب این از این دوستان بریم یه فکرم بیگاه پیشات کنه دیدم گفتم بیگاه. دوستان اگه به 50 تا ساب برسیم 100% استریم میذاریم. 1 ساعت استریم داریم از کالاف یا هر چیزی دیگه. بودو بینم دوستان من این صدا من باگ خورده و متاسفانه اکتیویژن من رو ریپورت کرده از داخل بازی. من هر کاری میکنم این صدای نمیاد. هرچی که بلدم و بلد نبودم انجام دادم این صدای نمیاد متاسفانه. اگه شما میدونید تو کامنت ها به من بگید. ولی الان اون 2 تا دکمه رو آف کردم بازم نیومد. رفتم گوشی ستینگ تنظیمات اون کارو کردم بازم نیومد. شما هر چی بگید من انجام دادم. رفتم اون کوالیتی آدیو رو دان کردم بازم نیومد. من فهمیدم اکتیویژنه دلغک ما رو ریپورت کرده. یا ابوالفضل بیوای داره بیوای داره بودو بینم بیوای کسلن همون بودو بینم
نبینم ساخت بازی در میاد. استریکر استریکر هم دام ندارم پشمو. Circle collapse imminent. Get to safety. بابا بیا برو بیرون دیگه. ماشالله یارم خیلی بازی. بابا ریچ نشد به خودم. بابا ابک چرا میزنی؟ استریکر داری تو دلغک. بیا منو بگی. نزنیش یعنی دمت ممنونم بابت بسیار. نه یا داده شما نه یا میبازیم به قرآن مجید. نه یا جان مادرت. نه یا بابا خاک تو سرت. نه یا دیگه. خوب اسکواد 8 از 10 به نازم. یه دستی میریم اسکواد 8 از 10 خیلی چه سمیه. خدا وکیلی من ریدم تو این یارو. چی بگم آخه. منو لایک میکنی خودتو لایک کن. به خود بیلا خوده. بریم یه دست دیگه بود. چه عجب 4 تا یار افتاد واسمون. یه 2 تا یار نوب سگ افتاده. یعنی تو 2 ثانیه تحمل میکردی من چه چیکار کنم الان آخه. چه غلطی کنم. خدا یاره خوب داشته باشیم لطفا. 2 تا استریم مود اومده. حالا خدا رحم کنه بهمون. دوستان دیدید که من نوب سگ بازی در نیاوردم. خدا وکیلی من داشتم خوب بازی میکردم. یارو من اگه اون یارو هم بک منو با سیرکه زد دیگه. کامل دارم فشار میخورم. واقعا دست من مقصر نبودم. خودتون هم دیدید یارای احمقمون اگه یه 2 دقیقه صبر میکرد و راشه میداد الان برده بودیم بچه‌ها. Welcome to Alcatraz. The match is about to start. دوباره میریم پاتوق خودمون مانند همیشه به رسم یادی فرار کردن سیز کنم. گان ندارم. گان ندارم. بده من اینو داداش. بابا چقدر لگ میگیرم. شده سیفی من کجا افتاد. این اسیسی میگه بازی در حد لالیه. Move here to get armor. Changing mag, cover me. این بدبخت همه خودشه. وای وای وای. من با 2 تا گان مزخرف چه غلطی. الله اکبر. یارم نمیده. 2 تا استریمو. Your teammate has been killed. رفتن جای خلوت بشن نمیش کاشون بود. البته جای شروع نرفتن خیلی. ولی الان شروع. بریم سل هاوس ببینیم. بابا این آسفالتشو درست نکرده اکتیوین. خود دوست دارم. اسم یارم بالا خودم اففه. Reloading, cover me. بذار من آرمور بزنم.
الان بدبخت من روش میده با 2 تا گان خوب، من با یه FFAR خوب. نه قانون بقیه میده مثلا بازم بده. بگم شورو بگم شورو شورو افنه ایگویم داره میگه MG42 داره. من اون تیرش FFAR خیلی بیشتره ولی بازم نتوسته ایگا چت بریم راششو بدیم و اینجا پایینه ایزی. اوه صدیقه داره بده گیریمندینگو. دوست من گیریمندینگو تا 24 ساعت بیشتر ندارم نگید گیریمندینگ رایگانه. الان هم ایونتش هستش الان میریم میذارم ایونتش چجوری باید بگیریم. یا ابلفاس اینجا چی میفروشه؟ صدیقه و استریکل میفروشه. دوستان استریکل لجند رو من گرفتم یه تیتاب بهم بده. چه میگی خب ولی دانش ندارم متاسفانه. خیلی زیباست. یارم صدیقه لیدر بوردی دستش کجاست این؟ آینه حالا بگی من بازیم ضعیفه. سه تا آرموردی بیستارم ایوه نمیرسم بالا ایوه نه اینجایی که میتونم بکنم. یا ابلفا پینگو یا ابلفاس. دوستان یه لحظه من مجبورم اینجا رو یه لحظه کات کنم. خب دوستان من ببخشید من عذر میخوام وسط بازی گوشیم زنگ خورد. خب نداره دوباره میریم کات کردم یه لحظه اینجا رو. خب آقا اینجا من یه نفر این بالا دیدم این بالا حسابه که برسه به صدیقه گرفتم روش ولی یا ابلفا بابا چند به چند یا ابلفاس. آقا داره تا افتاده برم چنین نمیکشم نظر کنیم تو انمی هم همراه بنده دارم میاد توجه میکنم. بزن جان مادر چه میگه صدیقه خوب دسته این بالا حسابه چیزی برم بالا بزنم شد از اون من میشه رفت میکنم یه آیکیو زی بزنم بالا اینجا رو میریم این داره میریم بالا از اینجا میریم بای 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 بابا سر این زوم من دهنم سرویس شده یعنی تو هر بازی. آها ماشاءالله یارم کجا داره میزنه این ناموس جنده واجی صدا کجا میاد اشما واجی باگ میرم صدا کجا میاد وقتی میگن اکتیویژن باگ نداره ولی باگش واجی یارو بنده خدا اوفیه ببخشید آقا من عوض میخوام ولی باید میزدم به داداش یه ذره لوت هم به ما میدی؟ ندارم لوت ممنون اودن میره دوستا اودنو اتچمنتو اول فر بابا باید بریم اون بر خب حالا چجوری شد یه مربوط نیستش نمیدونم حالا اونه کجا
الان دوستان یه The اسکواد AO 3 is coming نفره up incoming. اینجا من شماره 3 میبریم. خب من با اودن بگیرم ایشون خیلی خوبه به نظرم. Circle collapse imminent. Get to safety. Airdrop. اوه میموردم خوشت میدادم داداش. Yo, chip ready. میبینیم داره. مرسی. ممنون بابت کریم ولی تیشارت کن ندارم. اینجا داره. بابا بزن دیگه. خب آرمور 200. یه دراپ هم افتاد اینجا. من برم گیریمندینگ خودم رو بکشم. خب من گیریمندینگ خودم رو کشیدم. ماشالله ماشالله آقا وین مچ ایزی. آجی من فکر کنم MVP نشده باشم چون واقعا بد بازی کردم ولی خدای بعضی جاها داشتم خوب بازی کردم. بد بازی کردم ولی خوب بود. نه مچ خوبی بود. آقا ممنونم از کسانی که منو ساب دارن و ویدیومو هر روز نگاه میکنن و این ویدیو رو هم لایک کنید، ساب کنید تا ویدیوهای بعدی. فعلا خدافظ. مراقب خودتون باشید تو این روزهای بد ایران، وضعیت ایران. حتما مراقب خودتون باشید تا ویدیو بعدی. فعلا